سلام دوستان، من ارشکم. اینجا کانال گرافیک 21 یوتیوب. بعد از مدت ها ویدیوی دیگه ای رو در رابطه با آموزش کامل کورل درا داریم. توی این ویدیو در رابطه با ابزار وریبل آوتلاین میخوام براتون صحبت بکنم که از سال 2023 به نرم افزار کورل درا اضافه شد و خیلی میتونه کاربردی باشه برای طراحی لوگو و یه سری اشکال وکتور که ما میخوایم طراحی بکنیم. ابزار وریبل آوتلاین دقیقاً اینجا قرار داره که کورل درا از سال 2023 به نرم افزار اضافه کرد. اگه من اینو انتخاب بکنم و کلیک و درگ بکنم، اتفاق خاصی تو صفحه نمیافته مگر اینکه یک خطی داشته باشم به صورت آوتلاین، حالا چه به صورت شکلای باز که قبلا آموزش همه اینا رو به شما دادم، چه به صورت شکلای بسته. حالا من یه شکل بازی رو به این حالت میکشم و در نهایت میام از وریبل آوتلاین استفاده میکنم. یه خطچینی رو شکل من قرار میده که اگه من یه کلیک بکنم یه نود روی این قرار میده. این نود رو من میتونم بیام اینجا با اد نود یه تیک روش بزنم و دوتا مماس به این اضافه کنه. کوچیک و بزرگ کردن این مماس اون خط من رو به شکل دیگه ای در میاره. میتونم من با دبل کلیک این کار رو بکنم. وقتی دبل کلیک میکنم اتوماتیکلی به این حالت در میاد و شما میتونید این کار رو ضخیم یا باریک بکنید. اینجا ساید 1 و 2 داریم. وقتی این نود رو انتخاب میکنید ساید 1 و 2 اون رو میزنه. وقتی روی این یکی نود باشین ساید 1 و 2 اون یکی رو میزنه. اینجا میتونید توتال رو بزنید و همزمان این دوتا پیکان رو به صورت عددی بزرگ کنید. این طرف هم میبینید داره بزرگ میشه. میتونید کوچیک کنید. اگر این قفل بسته باشه یک ساید رو شما بزنید اون یکی ساید هم به تناسب بزرگ و کوچیک میشه. اما اگر این قفل باز باشه روی یک ساید که بزنید فقط همون برالان داره بزرگ میشه، اون سایدی که پایین قرار داره. حالا اگه من بخوام ساید بالا رو کوچیک بکنم میزنم و نزدیک به اون خطچین قرمزش میکنم تا اینکه صفر بشه و کاملا بچسبه. ولی این یکی نه، این یکی میبینید الان به این حالت. حالا این یکی رو من با گرفتن کلید شیفت این کار رو روش انجام میدم. وقتی من شیفت رو میگیرم میبینید فقط یک ساید داره تغییر میکنه. حالا اگه من شیفت رو بگیرم از این ور ببینید فقط این ساید داره تغییر میکنه. پس با گرفتن کلید شیفت هم شما میتونید این کار رو انجام بدید. کلیر نود رو هم که بزنید کلا تمام نودهایی که توی این خط گذاشته بودین از بین میره. شما میتونید رو اشکال بسته هم کار بکنید. من میام الان این شکل رو به این حالت میکشم، یک دایره یا مثلا یک مربع، و با وریبل آوتلاین میام روی یه قسمت به این حالت کلیک و درگ میکنم یا توی دایره همینطور. این الان یک استروک دوستان، قسمت های مشکی که میبینید استروک، اینا هر کدوم فیل دارن. یعنی من میتونم فیلشون رو توسی کنم، استروکشون رو بیام مثلا صورتی کنم یا بنفش کنم. میبینید؟ پس این استروک هستن. حالا اگه من این رو به صورت پای درارم میبینید استروک من به این حالت در اومد، به صورت آرک، به صورت آرک درارم به این حالت. اگه به صورت پای میخواستم درارم هنوز فیلش دیده میشد. ضمن این که من الان ببینید هنوز میتونم روی وریبل آوتلاینش کار بکنم. حالا به صورت آرک درش میارم که تو خالی بشه. به این حالت کار رو دارید میبینید. باز با وریبل آوتلاینش میتونم کار بکنم، جاشو عوض بکنم به این حالت. حالا اگه خواستیم خود شکل رو ادیت بکنیم با شیپ تول این کار رو میکنیم دیگه. حالا این شکل قابل ادیت نیست، میتونیم دو مرتبه به پای تبدیلش کنیم یا به آرک. اینا رو قبلا بهتون آموزش دادم. اما اگر من بیام اینو کانورت تو کرو بکنم دیگه انگار اینو با پن کشیدم. حالا دیگه قصه فرق میکنه، با مماساش میتونم بازی بکنم. کارو عین شیپ که قبلا آموزششو دادیم میتونیم ادیت بکنیم. ضمن اینکه هنوز وریبل آوتلاین ما کار خودش رو انجام میده. فقط کافیه شکل رو من تغییر بدم
بعد بیام رو وریبل آوتلاین، بیام رو اون قسمت هم کار بکنم. پس خیلی میتونه تو طراحی لوگو به ما کمک بکنه. یا مثلا رو گوشه های کار یه مقدار کار میکنم، رو شکلهای بسته به این حالت میتونید روش کار بکنید، ببرید گوشه های کار رو ادیت بکنید به این شکل. پس امیدوارم متوجه شده باشین که قضیه به چه شکل است. حالا من یک صفحه جدید ایجاد میکنم و میام روی یک خط کار میکنم. یه خوردم بیارم این ورتر که شما بهتر ببینید. مثلا میام با پن که قبلا آموزش همه اینا رو به شما دادم، اینجا یه خط صاف، یه تک کلیک میکنم و یه تک کلیک هم اینجا یه خط صاف میکشم. حالا میخوام اینو با variable outline روش کار بکنم. اگه دقت کنید تو properties پنل یا داکر properties ما یه variable outline هم اینجا داریم که میتونیم از اینجا هم مدیریت کنیم کار رو. به عنوان مثال من میام توی قسمت پایین خط یک دونه variable outline میذارم. اینجا یه درصد بندی هم تو پوزیشن میتونیم بکنیم. میگیم بیار مثلا 25% پایین کار قرارش بده. بعد اینو من میام گردش میکنم به این حالت. حالا میام مثلا میگم تو نقطه 50% هم یه دونه برای من بذار. اینجا الان 43 من میکنمش 50% و اینو باریکش کن. یه مقدار کار رو جمع میکنم به این حالت. و تو نقطه 100% هم که اینجا باشه یه دونه قرار میدم و به این حالت مثلا میکشم. حالا هر کدوم از این نودها رو بگیرم ساید 1 و 2 اون بخش رو برای من قرار میده. من میتونم بیام هر جور که دوست دارم این کار رو ادیت بکنم. یه دونم مثلا اضافه کنم این پایین و این قسمت پایین رو هم صاف بکنم. پس به راحتی من تونستم به این شکل برسم. حالا این هنوز یک استروک دوستان، یعنی من اگه بخوام به این الان فیل بدم هیچ رنگی نمیگیره، مگه اینکه من به این استروک بدم. الان من استروک بنفش رو به این دادم، هر چی فیل بدم اتفاقی نمیافته. ببین فیلش کاملا بیرنگه. اگه من یه فیل قرمز به این بدم هیچ اتفاقی برای شکل نمیافته. خب حالا من یک دوپلیکیت از این میگیرم، کنترل سی کنترل وی رو میزنم، یه کپی پیست ازش میگیرم به این حالت، یه رنگ توسی هم به استروک این میدم. حالا اگه من بخوام گوشه های این کار رو گرد بکنم و یه خورده روی دور این کار بکنم، باید این شکل رو تبدیل بکنم. بیام توی Object Convert Outline to Object. الان دیگه این یه شکلی شد که فرق میکنه، هم فیل میگیره هم استروک میگیره. من یه خورده استروکش هم بیشتر میکنم، شما ببینید. حالا به راحتی من با شیپ میتونم روی این کار بکنم، انکوراش رو بگیرم مثلا دیلیت کنم، یا بیام مثلا این گوشه های کار رو با کورنر، داکر کورنر که قبلا بهتون آموزشش دادم، اینا رو لینکاشو براتون قرار میدم، اینجا بیام کار رو گرد بکنم، اپلای، و این گوشه های کار رو گرد بکنم. یه شیفت F4 میزنم و کار من به این شکل در اومد. یا مثلا می اومدم رو اینا کار میکردم، اینا رو دیلیت میکردم که کار گردتر بشه. این میشد مثلا شکلی که من میخواستم به صورت وکتور طراحی بکنم. ولی دیگه از وریبل آوتلاین اینجا دیگه ادیت نیست، چون تبدیل به یه شکلش کردیم دیگه. اگه من الان بخوام رو این وریبل رو کار بکنم، رو استروک این میاد کار میکنه، میشه این. میبینید الان اگه من استروکش هم چیزش هم بردارم، فیلش هم بردارم، یه همچین حالتی میشه. پس بنابراین این الان یک استروکه، اما این نه، فیل و استروک داره. ولی خب رو این میتونم طور دیگه ای کار بکنم دیگه. حالا من مثلا با ابزار شیپ میتونم رو خود خط کار بکنم، مثلا بیام شکست توش ایجاد بکنم. میبینید؟ حالا آندو میکنم، میتونم بیام بگم اینو برای من تبدیل به کرو بکن. اینا رو تو شیپ بهتون آموزش دادم. اینم همینطور، بیا تبدیل به کرو بکن. حالا بیام مثلا با این بازی بکنم، یا مثلا اینو دیلیتش کنم به این شکل کارو
در بیارم. پس بنابراین دیگه الان به این یک خط، یک لاین کروه و شما میتونید با شیپ روش کار بکنید و هر موقع بیاین رو وریبل میتونید باز رو قسمت‌های مختلفش کار بکنید. ولی اگه از حالت خط خارجش کردین دیگه شکل بسته میشه و به این شکل باید روش کار بکنید. یه مورد دیگه هم که هست، فرض بکنید که مثلا من میام با پن یک شکلی رو به این حالت میکشم، با استروک نیم پوینت من اینو کشیدم، برمیگردم تو پراپرتیز و با وریبل اینجا یه دونه و اینجام یه دونه قرار میدم به این شکل. اگه دقت کنید اینجا یک اسکیل ویت استروک داریم که تیک نخورده. حالا من یه دوپلیکیت از همین میگیرم با کنترل دی میارم اینجا قرار میدم، اینم همینطور، اینم نیم پوینت استروکشه و یک تیک اینجا نخورده. توی این حالتی که تیک نخورده من میام اینو استروکشو 2 برابر میکنم، 1 پوینت میکنم، میبینید هیچ تغییری نکرد. اما این یکی رو تیکش رو میزنم، بعد میام اینو 2 برابر میکنم. همونطور که میبینید وریبل آوتلاینش هم به نسبت که بزرگ کردیم بزرگ شد. پس اگه بیام بذارمش مثلا رو هیرلاین، میبینید استروک که نازکتر شد، وریبل آوتلاینش هم به همون نسبت تغییر کرد. پس این تیک هم متوجه شدین به چشه. شما میتونید روی حروف انگلیسی یا فارسی فرق نمیکنه کار بکنید دیگه. مثلا من میام یک آر اینجا مینویسم به این شکل. حالا برای اینکه بخوام روی این کار بکنم باید بهش یه استروکی بدم، مثلا یه استروک نارنجی به این میدم و توشو خالی میکنم. خب حالا اگه من بیام وریبل آوتلاین رو بزنم، ببینید هیچ اتفاقی نمیفته. چرا؟ چون این شکل قابل ادیت نیست، این یک شکل آماده است. اینا رو قبلا تو دروس ابتدایی تدریسمون توی پلیلیست آموزش کامل کورل بهتون گفتم. بنابراین من میام این شکل رو هم تبدیل به کانورت تو کرو، تبدیل به شکل قابل ادیت میکنم. حالا دیگه میتونم با وریبل آوتلاین روش کار بکنم به راحتی. میشه رو این الان یک لوگو کار کرد. به اون شکلی که میخوایم میرسیم و در نهایت میتونیم باز تبدیل به آبجکتش بکنیم و ادیتش بکنیم. خب دوستان، جلسه 99 کورل رو هم داشتیم و جلسه 100 که ویدیوی آموزشی بعدیمون هست. تغییرات ورژن 2024 و ابزارها و دستوراتی که توی ورژن جدید کورل اضافه شده رو بهتون میگم. امیدوارم این ویدیو هم به دردتون خورده باشه. تا ویدیوهای بعدی، قربون همتون، خدا نگهدار.